خیلی خوشحال هستم از اینکه شما اینجا هستید، ما در خدمت شما هستیم. صحبت های شما خیلی صحبت های جالبی بود، دقیقا همخونی میکنه با همین نظریه هایی که ما داریم و مقالاتی که تا کنون نوشتیم اگه مطالعه کرده باشید. میخوام بگم که من یک مسیحی ایرانی هستم، مسیحی هستم و ما تو کل مجاهدین ما سه تا مسیحی بود. سید ادوارد ترمادوز یهودی نیست؟ نه یهودی نیست. نه اصلا در ایران؟ نه در ایران هست. کلن سه تا مسیحی بودیم توی تشکیلات مجاهدین که من و یکی از دوستام ارمنی بودیم و یکی دیگه آشوری بود. مجاهدین علی رغم شعاری که میدن و احترامی که در اساسنامه شون قائلن نسبت به آزادی بیان، آزادی زبان، آزادی ادیان، اینها فقط در ظاهره. من شخصا سه تا متران مسیحی اینو اختیال مسیحی اونجا میدونم سه تا چشش مسیحی اسقف مسیحی رو کشتن. بله من شخصا توی قرارگاه صف شاهد بودم که مسئول رجوی دقیقا توهین کرده به مادر مسیح و از همونجا هم من دیگه کلن تصمیم گرفتم که از این سازمان جدا بشم. بله اینکه چون شما روحانی هستید من اینو میگم. یکی دیگه از دوستان ما بود به اسم فیلیپ که این رو با حرف زدن و با تشویق و آوردن و تشویقش کردن مذهبش رو عوض کنه و مسلمون بشه. وقتی مسلمون شد بهش گفتن الان مجاهد خلقی، مجاهد خلق باید سلاح بگیره. فرستادنش جبهه، کشته شد، فرستادنش در داخل ایران کشته شد و توی قرارگاه نوشتن رزمنده مسیحی، شهید رزمنده مسیحی. ولی وقتی من میخواستم برم بغداد به کلیسا اطلاعیه سازمان دادن، ببخشید توی قرارگاه نوشتن مجاهد شهید و اینجا نوشتن رزمنده مسیحی. گفتن ببر تو کلیسا به اسقف اعظم بگو که ما شهید مسیحی. من نبردم چون این سو استفاده کردن از دینه. یعنی فی داخل تنظیم یعتبرونه مسلمان مجاهدن، فی خارج تنظیم قول آقا کنه مسیحی. این کارو نکردم برای اینکه خب یه چیز تبلیغات سو استفاده کردن از دینه. ولی اینو گفتم به این دلیل که بگم مجاهدین فقط شعاره. همون حرفی که شما اول در ابتدا گفتید کاملا حرف دقیق و درستیه و این برای تک تک ما اثبات شده است. بازم در پایان بگم خیلی خوشحال هستم از اینکه امروز اینجا هستید و شاید بگم که شما در طول عمر من شاید دومین روحانی مسلمانی باشید که روبروی هم صحبت شد.